قسمی که در شروع ویدیو دیدین دوستان، در این ویدیو برایتان نشان میدیم که چگونه چنین یک اینترو برای فیلم یا برای کدام مووی بسازیم یا جور بکنیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ما را همراهی نمایین و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایین. بعدا دوستان برای ساختن آن از اپلیکیشن کوین ماستر استفاده میکنیم. این اپلیکیشن در پلی استور گوشیتان موجود است و اگر میخواین که بدون واترمارک این اپلیکیشن رو در گوشیتان دانلود یا اینستال بکنین، لینک آن رو من در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا میتوانین که این کار رو انجام بدهین. زمانی که اینستال کردین بعداً که باز بکنین این قسم یک صفحه برای شما نشان داده می شود. در اینجا بالای گزینه کرییت نیو کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه اولگین کلیک میکنیم، آن را انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه نکست کلیک میکنیم. بالای علامه نکست کلیک کردیم. در اینجا دوستان بالای گزینه ایمیجز گزینه اولگی کلیک میکنیم. در اینجا یک بک‌گراند انتخاب میکنیم. بک‌گراند سیاه را انتخاب میکنیم، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه ضرب یا کراس کلیک میکنیم. در اینجا بالای بک‌گراند را که انتخاب کردیم یک بار تب میزنیم. طول آن را به اندازه تقریبا 26 یا 25-26 سانتی متر در اینجا انتخاب میکنیم، 27 سانتی متر. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. تایمر خود را از قسمت شروع بک‌گراندمان میاریم، در اینجا قرار میدهیم. در اینجا بالای گزینه لیر کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. بالای گزینه میدیا که کلیک کردیم دوستان، این بار ما لوگو یوتیوب چینل خود را ما اد میکنیم یا انتخاب میکنیم. من لوگو یوتیوب چینل خود را انتخاب میکنم، شما لوگو خود را انتخاب بکنین. بعدا اندازه آن را در قسمت کمی کوچک میکنیم و طول آن را به اندازه طول بک‌گراند خود میکنیم به این اندازه دوستان. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. باز تایمر خود را از قسمت شروع میاریم، در قسمت شروع قرار میدهیم. بعدا در اینجا بالای گزینه لیر کلیک میکنیم. باز در قسمت بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. دوستان باز گالری موبایل ما باز میشود. این بار تمپلیتی را که برای ساختن این اینترو من استفاده میکنم آن را انتخاب میکنیم. لینک این تمپلیت را در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا شما میتوانید که در گوشی خود دانلود بکنین و از آن قسمی که من استفاده میکنم همین قسم استفاده بکنین. تمپلیت نان کپی رایت است دوستان. اگر این تمپلیت را شما استفاده بکنین کدام کپی رایت استرایک از طرف کسی دریافت نمیکنین، بر راحتی شما از این تمپلیت استفاده بکنین. من تمپلیت رو انتخاب میکنم، بالای آن کلیک کردم، انتخاب شد. حال در اینجا بالای این گزینه اسپلیت اسکرین کلیک میکنیم و در اینجا فول اسکرین رو بالای این آیکن کلیک میکنیم، فول اسکرین رو انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای علامه تیک که کلیک کردیم دوستان، در اینجا بالای گزینه تمپلیت من یک بار کلیک میکنیم و بعدا در اینجا کمی پایین میریم. در قسمت پایین یک گزینه به نام کروماکی است، بالای آن کلیک میکنیم. در اینجا این دکمه رو به طرف میزنیم فعال شود و بعدا در قسمت یک گزینه به نام کی کالر است، بالای آن کی کالر کلیک میکنیم. در قسمت بک‌گراند گرین رو رنگ گرین رو انتخاب میکنیم، گرین رو. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای اون که کلیک کردیم باید یک کمی تنظیمات انجام بدهیم دوستان، هنوز تنظیمات ما مکمل نشده. در اینجا باید این رو 53 یا 54 انتخاب بکنیم. بعدا آیکن گزینه بالایی آن را 35 یا 36 انتخاب میکنیم. در اینجا دوستان 37. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. تقریبا تمام تنظیمات رو انجام دادیم دوستان. از اینجا کمی به طرف حرکت میدهیم. در قسمت میبینیم که لوگوی ما در مرکز قرار گرفته اما با اندازهش خورد است، به اندازه دایره که در پشت سر آن است نیست. لوگوی خود را به اندازه آن دایره که در پشت سر است به اندازه او برابر میکنیم. در اینجا بالای لیر لوگوی خود یک بار کلیک میکنیم. بعدا در اینجا اندازه اون رو بزرگ میکنیم. اگر اندازه لوگوی شما بزرگ باشه اندازه اون رو میتوانین خرد بکنین، از اینجا خرد یا بزرگ بکنین، هر اندازهش به اندازه آن دایره فیکس یا برابر بکنین.
زمانی که برابر کردین بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک بکنین. دوستان در اینجا میبینین که طول تمپلیت ما کمتر است نظر به طول لوگو و بک‌گراند ما. بالای لوگوی تمپلیت خود یک بار کلیک میکنیم و در نقطه آخر لوگوی خود تمپلیت خود میایم. در اینجا میخوایم که طول تمام اینها برابر باشه. در قسمت بالای تمپلیت لوگوی خود دو بار من تب میزنم و بعد از اون طول اون را برابر تمپلیت میکنم و در اینجا بالای بک‌گراند دو بار تب میزنم و طول آن را به اندازه بک‌گراند به اندازه تمپلیت خود انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. حال میخوایم که دوستان در قسمت پایین بک‌گراندمان نام یوتیوب چینلمون باشد. در قسمت ها بیاین در قسمت 21 ثانیه و 5 21 نیم ثانیه یا 22 ثانیه در قسمت ها بیاین و بعدا تایمرتون که در قسمت ها باشه بعدا در اینجا بالای گزینه لیر کلیک میکنیم و در اینجا بالای گزینه تکست کلیک میکنیم. بعدا نام یوتیوب چینلتون را در اینجا نوشته بکنین. هر چی که نام یوتیوب چینلتون است نوشته بکنین. در اینجا بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم. نام یوتیوب چینلتون را یا هر چیزی را که میخواین. ما در قسمت بعدا این رو میاریم در قسمت پایین سیت میکنیم یا منظم میکنیم. اگر خواسته باشین میتوانین از اینجا اندازه اون را خرد یا بزرگ بکنین و میخوایم که فونت اون رو تغییر بدهیم. دوستان برای تغییر فونت در اینجا بالای گزینه دبل ای کلیک میکنیم و بعدا در قسمت بالای گزینه دیسپلی کلیک میکنیم. فونتی را که ما استفاده میکنیم به نام مونوتون رگولار است. این فونت است. دوستان اگر این فونت در اینجا این فونت را شما نیافتین در قسمت بالا بالای گزینه استور بالای این آیکن کلیک بکنین. فونت را از اینجا شما میتوانین پیدا بکنین. در اینجا بالای سکشن دیسپلی کلیک بکنین. بعد از او انواع و اقسام فونت در اینجا هست. فونت مورد نظرتون را شما از اینجا میتوانین پیدا بکنین. فونتی را که ما استفاده میکنیم در قسمت پایین پیدا میکنیم اون را در اینجا هست دوستان به نام مونوتون است. بالای آن کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای دکمه اینستال که کلیک بکنین در دانلود که کلیک بکنین در گوشی شما دانلود می شود. من قبلا اینستال کردم در اینجا دکمه اینستال است. از اینجا بک میکنیم یا عقب میریم. بالای گزینه فونت دیسپلی کلیک میکنیم و در اینجا بالای گزینه مونوتون رگولار کلیک میکنیم. اون را انتخاب کردیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه کراس یا ضرب کلیک میکنیم. فونت را انتخاب کردیم دوستان. حال میخوایم که اگر خواسته باشین رنگ فونت را شما تغییر بدهین میتوانین این کار را انجام بدهین. در اینجا برای این آیکن اگر کلیک بکنین بعدا در اینجا رنگ های مختلف هست میتوانین که رنگ فونتتون را تغییر بدهین. در قسمت ما میخوایم که به این فونت خود یک انیمیشن بدهم. بالای گزینه این انیمیشن کلیک میکنم و در اینجا کمی پایین میریم. در قسمت پایین یک انیمیشن است به نام وایپ رایت است دوستان. بالای این گزینه کلیک میکنیم و بعدا در اینجا تایمینگ آن را 1.5 ثانیه انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. تقریبا تمام تنظیمات را ما انجام دادیم. فقط یک تنظیم دیگه باقی مانده. در اینجا دوستان در قسمت در این سمت چپ بالای گزینه سیتینگز کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای آیکن ویدیو کلیک میکنیم. در قسمت ویدیو فید اوت رو باید طرف میزنیم فعال شود و تایمینگ آن رو 1 ثانیه انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه ضرب یا کراس کلیک میکنیم. تمام تنظیمات را انجام دادیم دوستان. حال یک بار این را پلی میکنیم میبینیم که آیا جور شده یا خیر. بله دوستان دیدید چقدر زیبا و حرفه‌ای جور شده. اگر خواستین که این را در گالری گوشیتون شما سیو یا ذخیره بکنین در قسمت بالا بالای این آیکن کلیک بکنین و بعدا در اینجا داشت یا اگر کیفیت بالا داشت اون را انتخاب بکنین. در قسمت سی را انتخاب بکنین و در اینجا این گزینه را های انتخاب بکنین. بعدا بالای دکمه سیو در اینجا کلیک بکنین. در گالری گوشیتون ذخیره می شود یا در آنجا سیو می شود.
دوستان به این طریقه شما می توانید که چنین یک اینتروی برای فیلم ها یا هر مووی که خواسته باشین یا هر چی که خواسته باشین یا سینماتیک به این قسم اینترو بسازین. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتون.